دوستان بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. با ویدئوی آموزشی دکتر مالی تقدیم شما نازنینان با محمد عزیزم هستیم. سوالات شما عزیزان رو محمد عزیزم به نیابت از شما نازنینان میپرسه و یکی یکی بهش پاسخ درخور و کامل و جامع بدیم. کیف کنید، لذت ببرید. محمد جان در خدمتی. سلامت بشه خدمت عزیز دل منی. بیا راست بریم سر اصل مطلب. پول خوشبختی میاره؟ معلومه که میاره. پول خوشبختی میاره. توی بحث علم زیبای منطق وقتی بین دو تا مفهوم شما میخوای ارتباطی برقرار بکنی و این نتیجه گیری بکنی، باید رابطه اون دو تا مفهوم رو با همدیگه به دست بیاری. رابطه بین پول و خوشبختی از نظر بنده عموم خصوص من وجهه. یعنی چی؟ یعنی شما میتونی خوشبخت باشی پول نداشته باشی، میتونی پولدار باشی خوشبخت نباشی، میتونی پولدار باشی خوشبخت باشی، خوشبخت باشی پولدار باشی. پس همش متصوره. از نظر من نوع رابطه به این صورته. حالا احتمال این که شما خوشبخت باشی بدون پول، تعداد افرادی که این حالت دارن کمن، ولی هستن. ولی تعداد کسانی که پولدار هستن و خوشبختن تعدادشون بیشتره. میتونه پولدار باشه خوشبخت نباشه، تعدادش کمتره. میتونه خوشبخت باشه پولدار هم باشه، اینم تعدادش زیاده. به نسبت هم دیگه. آفرین. به نسبت هم این به این صورت. اما رفاه بیس این هستش که بدبختی نمیاره. یعنی حالا ما بگیم که خب خوشبختی یه بحث، بدبختی یه بحث دیگریست. ما راجع به رفاه صحبت کنیم. رفاه بدبختی نمیاره. کسی که تو رفاه بدبخت نیست. اینو قاطعانه میشه گفت. کسی که تو رفاه بدبخت نیستش، چون دیگه حداقل مسائل رو میتونه برای خودش تامین بکنه. مگر اینکه یک نفر به قول این شعر زیبا از بی‌نیازی به ثروت برسه. بی‌نیازی به ثروت برسه معمولا در جامعه در قالب خانواده نمیتونه باشه، چون دیگه نمیتونه نیازهای خودش رو برآورده کنه. مثلا نیازهای خودش فارغ شده، بیخیال شده، نیازهای خانواده‌اش که دیگه نمیتونه، که نیازهای جامعه رو که دیگه نمیتونه، که تو این کار رو توی یک سطح بالا نمیتونه انجام بده. در نتیجه عاقلانه این هستش که افراد به مقوله موفقیت مالی به عنوان یکی از ارکان زندگیشون بپردازن. نه حالا خیلی حریص مادیات و مال بشن، مال دنیا بشن که تمام زندگی و محوریتشون سمت مالندوزی بشه و حرص و طمع مادیات باشه. نه اینکه دیگه اصلا ولش بکنن که آسیب مالی ببینن که دیگه حداقل رفاه رو از خودشون سلب بکنن. یه سطحی که بالاتر از سطح متوسط عادی رفاه مالی باشه حالت ایدئاله. و این نظر بنده نظری هستش که تو دنیا، تو کشورهای توسعه یافته داره اجرا میشه. شما وقتی میری توی کشور توسعه یافته میبینی اکثر افراد از سطح رفاه مالی رو متوسط رو به بالا برخوردارن. حالا تعداد افرادی که فقیرن خیلی کمه، تعداد افراد سوپر ثروتمندم کمه، ولی عمده افراد جامعه رفاه متوسط رو به بالا دارن و این درست‌ترین حالت ممکنشه. حالا به مسائل مادی دیگه نیاز نیست دغدغه زندگیش باشه و هدف زندگیش باشه، ولی از طرفی هم لذت میبره و اونجا دیگه بیشتر دنبال این هستش که واقعا لذت ببره. وقتی که شرایط به گونه‌ای هستش که اطمینان مصرف کننده کاهش پیدا میکنه، ما بهش میگیم کانسیومر کانفیدنت. اطمینان مصرف کننده وقتی کاهش پیدا میکنه، اصلا کیفیت زندگی کاهش پیدا میکنه. فارغ از این که شما اصلا موفقیت مالی داری یا نداری. الان یک نفر که موفقیت مالی نداره زندگی نداره، یک نفر هم که موفقیت مالی داره با زندگی نداره. چرا؟ اونی که موفقیت مالی داره هی سرمایه گذاری میکنه، چون اطمینان به مصرف نداره، به فکر همش آینده است، هی سرمایه گذاری میکنه مصرف نمیکنه. اونی هم که وضعیت مالی خرابی داره نمیتونه مصرف کنه، جفتشون زندگی نمیکنن. اطمینان مصرف کننده خیلی عامل مهمیه. وقتی اطمینان مصرف کننده پایین باشه، درجه کیفیت زندگی هم پایینه و این کلا مطلوبیت زندگی رو کاهش میده، فارغ از این که اصلا حالا شما پول داری یا نداری، یا خوشبخت میشی یا نمیشی. میدونی؟ یعنی شما میگی پول خوشبختی میاره، تو چه اتمسفر اجتماعی یا اقتصادی یا جامعه، تو چه مومنتوم فکریه؟ این خیلی مهمه دیگه. شما وقتی خوشبخت هستی و میتوانی از پولت لذت ببری،
که اطمینان مصرف داری، نگران آیندت نیستی، تعادلی بین مصرف و سرمایه‌گذاری ایجاد کردی و همه دارن لذت میبرن دیگه. شما وقتی یهو فاصله خودتو با همه احساس میکنی ناراحت میشی، دوست داری همه با هم لذت ببری. غذا حال میده همه با هم بخوریم، نه اینکه یه نفر بخوره بقیه نگاه کنن. اون لذت نداره که. در نتیجه اون فردم میاد چیکار میکنه؟ میگه خب این که لذت نداره، ما هم فقط سرمایه گذاری بکنیم، مصرف نکنیم. اینی که کلا مطلوبیت زندگی کاهش پیدا میکنه. انتخاب کار مورد علاقه باعث میشه آدم ثروتمند بشه یا نه انتخاب کاری که پول توشه باعث میشه آدم ثروتمند بشه؟ ببین ثروتمندی رو اگه ثروت مادی داری تعیین میکنی، حتما این هم دوباره عموم خصوص منبچه ها، یعنی افراد میتونن که ثروتمند بشوند در کاری که علاقه ندارند و میتوانند ثروتمند بشوند در کاری که علاقه دارند و دوباره میتوانند ثروتمند نشوند در کاری که علاقه دارند و میتوانند ثروتمند نشوند در کاری که علاقه هم ندارند. این اصلا دوباره همش صادقه. اما اگر ثروت مادی ملاک شماست، از نظر بنده شما در کاری به ثروت مادی خیلی زیاد میرسی که علاقه داری. چرا؟ چون وقتی صحبت از ثروت میکنه دیگه بحث رفاه نیست، بحث ثروت یعنی زیاده دیگه، خیلی عظیم و حجیمه. خب شما یه کار بزرگ رو بخوای انجام بدی همیشه مشکلات وجود داره تو هر صنف و تو هر رشته و تو هر کاری. اون مشکلات رو وقتی میتونی مدیریت کنی، بپذیری و کنار بیای که عاشقش باشی و علاقه داشته باشی و اینه میگی نمیصرفه ولش کن. از طرفی وقتی یک کار ثروت خیلی خوبی داره، علیرغم اینکه شما علاقه بهش نداری توش میتونی ثروت اندوزی بکنی ولی قطعا بلند مدت توش ادامه نمیدی. مثلا افراد میگن آقا ما دوست داریم که در بورس سرمایه گذاری بکنیم. بعضیا میان عاشق بورس میشن، اینا قطعا موفق میشن. بعضیا میان دنبال پولشن، اینا هم دیرتر موفق میشن هم زودتر از بازار میرن بیرون. میدونی؟ الان اونایی که عاشق بورسن، الان ویدیو گذاشتم، الان بابک برای من فرستاده، من عشق کردم. میگه ببین تو FLM اینو گذاشتی، توی دوره افزایش سرمایه ویدیو جدیدم همینی که آموزش دادی اونجا گفتی دیدگاه رو عینک رو عوض کن بشین سمت خرید و فروش، همینو آموزش دادی. جفتشو فیلم گرفته فرستاده. این عاشق این کاره، عاشق یا این خیلی موفقه. همین الان موفقه، بعداً موفق‌تره و بسیار آدم موفقه و همیشه تو این کار میمونه. دیگه تموم شد. ولی یه نفر که میاد دنبال اینه که آقا کدومش مثبت، کدومش منفی، کدومش جذابه، این اصلا دیر به موفقیت میرسه و از اون طرف هم زود ول میکنه میره. این خیلی مهمه. ولی تو کاری که شما علاقه داری ممکنه اصلا بیس موفقیت یا کسب ثروت وجود نداشته باشه. بنا به شرایطش. شما الان علاقه داری و عشق داری نسبت به یه کاری که اون کار تو این لوکیشن اصلا هیچ ارزشی براش قائل نمیشه. خب شما هر چقدر علاقه داشته باشی به جای نمیرسی. پس توصیه‌ای که به نوجوانا میکنم این هستش که بدانید و آگاه باشید شما فقط به یک چیز علاقه ندارید، به چند تا چیز علاقه دارید. تو همه چی هم صادقه، مخصوصا رابطه عاطفی. فکر نکن که مثلا یکی رو که دیدی خوشت اومد دیگه به نفر بعدی دیگه مثلا این پیدا نمیشه. نه، باز پیدا میشه، نگران نباش. اگر مثلا فکر میکنی به هنر علاقه داری، فکر نکن مثلا به چیزای دیگه اصلا علاقه نداری. نمیشناسی، دنیات کوچیکه. دنیاتو بزرگ کن، علایقت رو متوجه بشو چی هست. در بین اونها علاقه ای رو انتخاب بکن که موفقیت مالی رو به همراه داشته باشه. صرف این که علاقه داری بری توی کاری فایده نداره، بعداً پشیمون میشی. چون بالاخره علاقه و عشقی که نتونه رفاه شما رو فراهم بکنه شما نمیتونی انجام بدی. اصلا بخوای به ثروت برسی یا نرسی، اصلا بخوای زندگی بکنی یا نکنی. ولی ثروت اگر معنوی باشه قطعاً فقط تو کاری حاصل میشه که شما عشقشو داری. تو کاری که صرفاً درآمد خوب داره ثروت معنوی وجود نداره، چون طرف زجر میکشه و کار میکنه. ولی تو کاری که علاقه داره ثروت معنوی رو بهش میرسه، دستاوردهای اصلی رو بهش میرسه، اعتبار رو ایجاد میکنه، خوشنودی رو ایجاد میکنه، عشق از کار کردن، عشق از زندگی کردن، خستگی ناپذیری، فداکاری، کیفیت بالا، همه چیزش واقعا عالیه و لذت میبره. این به این صورت. خیلی داستان‌هایی شنیدیم از کسانی که مثلا میگن که تو بازار با چرخ کار میکردن بعد الان مثلا تاجر فرش شدن و خیلی ثروت. درسته.
از اون طرف هم آدم‌های موفقی رو می‌بینیم که از اول شرایط مالی خانواده خیلی خوب بوده. اون داستان‌هایی که راجع به اون چرخیاست واقعیه؟ یعنی میشه یا نه مثلا باید حتما یه پشتوانه مالی داشته باشه یه کسی، یا نه این هم باز احتمالاً هر چهار تاش درست؟ محمد جان، من 3 تا از رفیقای صمیمیم واقعا با چرخ شروع کردم و الان انقدر ثروتمندن. 3 تا از رفیقای صمیمی بنده دقیقاً با چرخ شروع کردم و الان سوپر ثروتمند نیستن. کما اینکه 2 تاشون دو تاشون صفر شدن تو زندگیشون، یکیشون یه بار، یکیشون 3 بار. اون یکی هیچ وقت حالا صفر نشده، ولی 3 تاشون با چرخ شروع کردن تو بازار و الان کسبای سوپر ثروتمندی هستن. پس این حالت قطعا میشه. از طرفی ما خودمون توی نزدیکان خودمون افرادی رو داشتیم که ثروتشون انقدر زیاد بوده که قابل شمارش نبوده. یعنی واقعا مثلا گفتی که آقا مثلا این فرد چقدر مثلا زمین داره، ملاک داشتن زمینش بوده آبادی. مثلا میگفته آقا طرف 7 پارچه آبادی داره، مثلا نمیدونستی تو دیگه این آقا این 7 پارچه آبادی مثلا چند متره، چه هکتاریه، از کجا تا کجاست. انقدر این ثروت زیاد بوده که این اصلا قابل اندازه‌گیری و قابل شمردن نبوده و الان بنده خدا به جایی رسیده که مفلس فی امان اللهه و من اینو دارم میبینم به چش خودم. حالا چرا این اتفاق میفته؟ ظرفیته، دقیقاً ظرفیته. همونطوری که تو دوره قانون گلدون آموزش شدیم گفتیم هر گل یه ظرفیتی داره، هر انسانی هم ظرفیتی داره. افراد بعضیا تلاش میکنن ظرفیتشون زیاد بکنن، خب گله هم بزرگتر میشه، هم عرضی هم طولی هم ماهور ریشه‌ای، قشنگ عالی. بعضی هم نه، فقط گلدون رو بزرگ میکنن، گله بزرگ نمیشه، خب ریشه خوش میشه و از بین میره. پس طبیعی هستش که ظرف وجود شما به کدوم سمت میره. من همیشه یه جمله‌ای که دارم که بعداً به یادگار از من به نیکی یاد بکنید و اینو بنویسید، من گفتم تو رو خدا به اسم دیگه نزنید. میگم دارایی شما پیرامون خود شما میچرخه. دارایی شما پیرامون خود شما میچرخه. اگه دارایی شما از خود شما بزرگتره، اون به شما میرسه. شما اومدی تو بازار بورس با ثروتی که سایزت نیست، اون ثروت کوچیک میشه، اندازه خودت میشه. اگر هم تو بازار بورس هستی، خودت بزرگی، ثروتت کوچیکه، صبوری کن، ثروت باز به تو میرسه، اون بزرگ میشه و به تو میرسه. دارایی شما پیرامون خود شما میچرخه. بزرگی اون از چه نظر بزرگی شخص؟ آفرین. مثلا توی بازار بورس ظرفیت تحلیلگری و معامله‌گریش، وقتی یه نفر مثلا در سطح بابک بسیار بسیار آدم موفق میشه. الان ممکنه مثلا سبدش سبد معمولی باشه از نظر سایزی براش، ولی الان بابک پتانسیل این که سبد سنگینم مدیریت بکنه داره، ولی منتظر رشد توی بازار دیگه است که بعد سرمایه رو بیاره اینجا و واقعا موفق میشه. چون الان خودش رسیده مثلا به اینجا، الان سبدش اینجاست، این هم داره سبد خیلی خوب رشد میکنه برسه، هم الان پتانسیل این که سبد بالاتر داشته باشه و اینو رشد بزرگتر بده داره. ولی ما افرادی داشتیم 120 میلیارد داشتن کردن 18 میلیارد. خب چون ظرفیته اصلا 18 میلیارد هم نبوده، 1 میلیارد 800 بوده، شانسی که آورده رو 18 میلیارد اومده پیش ما. الان 60 تومنه. و این درست میشه. چرا؟ چون داره ظرف وجودیشو درست میکنه. نشسته مصرف‌های صرف خونه، واقعا توی کار دیگه موفق بوده، ظرفیت بالایی داشته، سرمایه اونجا زیاد بوده، دارایی اونجا پیرامون خودش میچرخیده. این تو اون کار اون بالا بوده، توی بورس نه پایین بوده، این نباید با اون ظرف میومده اینجا. خب هر کاری یه تخصصی میخواد دیگه. الان مثلا طرف مدیره یه مجموعه است، اونجا مثلا خیلی آدم باسواد و خیلی ظرفیت بالا و خیلی عالیه. شما وقتی میای اینجا دیگه باید اینجا دانشجویی بکنی، اینجا مدیریت نمیتونی بکنی که. مثلا امروز پیام داده که آقا مثلا این شرکت چرا این شکلی حق تقدمش باز شد؟ میگم خب بابا جان، شما که الان منتقدی، اصلا اینجا شما الان بدیهیات رو یاد نگرفتی، نمیدونی الان رو سودی رو ضرری چه شکلی شد. اصلا چرا انقدر شما در جایگاه مدیر وارد شدی؟ شما اصلا اینجا مدیر نیستی که. داستان همین همکار ماست که سرهنگش سرباز هم فراری هم نیست. چه سرهنگ. این همینه دیگه. ببین باید دارایی شما پیرامون خود شما میچرخه. شما ظرفیت رانندگی مثلا ماشینی که 0 تا 100 4 ثانیه باشه رو باید داشته باشی تا اون ماشین رو بتونی سوار شی.
شما ظرفیتشو نداشته باشی سوار میشی تا سر کوچه هم زنده نمیمونی، میزنی میکشی خودتو دیگه. حالا خودش که زده خودشو کشه، ماشین هم نابود که همه اینا اصلا اشکال نداره. حالا دیگه خودش این کاری، درخت ولیعصر رو چرا زدی؟ اونو ما باش خاطر داشتیم، ما همه چاقو روش چیزایی نوشته بودیم. اونو برای چی زدی؟ یه سوال پیش اومد برام، ببخشید قطع میکنم. نه راحت باش. پس در واقع ثروت به دانش آدم میرسه، به ظرف دانش بیشتر دانش، تسلط، مهارت و تجربه. در واقع میشه گفت پس علم بهتر از ثروته؟ قطعا بهتره. شما ثروت بدون علم داشته باشی قطعا نابود میشی، ولی علم داشته باشی ثروت نداشته باشی به ثروت میرسی، اصلا شک نکن. ببین علم رو به معنای کلمه ما چی باید بگیم؟ علم یعنی آگاهی. میری فرهنگ دهخدا، ما نسل دهه 60 ها میرفتیم سراغ دهخدا، شما نسل 70 ها میرید سراغ چیویتی. ما میریم سراغ دهخدا، به ما میگه کلمه علم یعنی آگاهی. خب میریم سراغ فردوسی، میگه توانا بود هر که دانا بود. دانایی دوباره میایم به آگاهی میرسیم. خب پس اگر من دانا باشم، آگاه باشم، عالم باشم، توانا هم. خب ثروتمندی یکی از دستاوردهای آدم تواناست. ولی وقتی شما ثروت داشته باشی و توانا نباشی، خب قطعا اون از دست میدی دیگه. مثلا نتایج لاتاریا نشون میده که افراد 5 سال هم دوام نمیارن، ثروت رو نابود میکنن میشه. ارث سنگین میرسه 5 سال هم دوام نمیاره. حتی من دیدم ارثای فوق سنگین 15 سال مثلا طول کشیده، طرف صفرش کرده. به خدا، یعنی توی یه زمانی طرف میتونستش یک فاز مثلا اندیشه رو بخره. من شما مثلا میگه فاز 3، کل فاز 3 رو میتونست بخره. الان خودش مثلا مستاجر شده توی شهرستان. ببین این ثروت رسیده بود ولی دانش و تجربه و آگاهی و مهارت نبود، این ظرفه نبود، این آگاهی و این بصیرته نبود. خب اول میره دیگه. الان همین امروز یکی دایرکت فرستاده بود، چه پولی رو زدشه و صفر کرده بود. اصلا خیلی کار سختی ها. شما تو بازار کریپتو و فارکس میتونی راحت صفر بشی، تو بورس خیلی سخته یکی صفر بشه، خیلی سخته. این تونسته بود صفرش کرده بود. خب پس این خیلی بده. و علت این که در گذشته در زمانهایی که زندگی ها به گونه خان و خانزاده بازی بود، خانها یک دوره بیشتر خان نبودن. چرا؟ چون افرادی که خانزاده بودن بچه هاشون رو رعیت بزرگ میکرد. اون ثروته وقتی خان از بین میرفت، ثروته میرسید به بچه ها سواد نداشتن که سواد و پدر مادر بهش منتقل نکرده بود، ثروت رو منتقل کرده بود، سواد و رعیت منتقل کرده بود. خود چه اتفاقی افتاده بود؟ تمام اون ثروت از بین برده بود، خودش هم شده بود رعیت. افراد بسیار بسیار زیادی داریم ما که مالک بودن، املاک زیادی داشتن، الان نگهبان اونجا هستن. و اینم من کیس ریلش تو ذهنمه. یعنی طرف مالک اون شهرک بوده، شهرکی که ته نداره، الان یه خونه سرایداری بهش دادن با یه خونه‌ای که نگهبانی هستش، اونجا داره زندگی میکنه. حالا دوباره باید تلاش میکنه مرتبه موفقیت رو به دست بیاره. یه چی رو داشتی، چی رو از دست دادیم. سر چی؟ سر اینکه ثروت منتقل شد، دانش و آگاهی منتقل نشد. خیلی از پدر مادرای مهربون که میان تو دوره ما میگن ما برای بچه‌مون چی بخریم. هی بهشون میگم آقا شما الان ارزشمندترین چیزی که برای بچه میتونی انجام بدی 15-16 سال شد، همین دوره‌های آموزشی رو در اختیارش بذار. شما دوره رو دیدی، خودت سطحت اومده بالا، خودت ثروت خیلی خوب داری به دست میاری، ولی بچه این ثروت بهش برسه، دانش نباشه، ابی میره بی خود. برای چی رئیس بخوری؟ همون خودت لذت ببر، حالشو ببر. شما بچه 15-16 سال شد دیگه باید دوره رو منتقل کنی. الان اینجا بچه‌ها نوجوانا میان دیگه، میبینی چه باهوشن. اینا باید دوره رو آموزشی رو با بچه‌هاشون ببینن و این دانش آگاهی و تسلط مهارت رو منتقل کنن. بچه عادت بکنه آموزش مالی ببینه، مشاور مالی داشته باشه، مسائل مالیش هم اقتصادیش قوی باشه، ثروت رو بتونه حفظ کنه. ولی صرف اینکه آقا من چی بخرم برای بچه‌م بمونه که اون خب موند، اون بچه میتونه نگه داره؟ نه، اون بچه نمیتونه نگه داره. این اینجوریه. عجب.
واقعا ناراحت کننده است یکی یه شهرک داشته باشه بیاد سر. حالا جالبت بگم به بعضیا یه سری ارسا رسیده، خب اینا اومدن پروفسور بازی در بردن. مثلا یه دارایی بهش رسیده، مثال بذار یه مقدار ملموس‌تر بزنم چون ما که نمیگیم کی بوده، که دارایی رسیده 5000 متر زمین تو لواسون. خب این اومده چیکار کرده؟ پروفسور بازی در برده. این 5000 متر اومده فروخته، رفته مثلا یه جا تو نقطه تهران شروع کرده ساخت و ساز. 40 سال مثلا تلاش کرده ساخت و ساز، پولشو خوردن بردن ضرر کرده فلان و بهمان کرده، آخر میبینی الان جمع میزنی ثروتشو به اون 5000 متر نمیرسه. یعنی این کل 40 سال اگه میشستیش کاری نمیکرد الان موفق‌تر بود. افراد بعضی وقتا یه ثروتایی بهشون ارث میرسه، به یه سری چیزا میرسن که ارزشش رو نمیفهمن. ببین هر چیزی به لحظه یه قیمتی داره اما ارزشش رو فرد میفهمه. ارزش هر چیزی منوط به ارزش گذاری توسط هر فردیه. ارزش مثل قیمت نیستش که یه چیز کلی باشه برای همه. ارزش بنا به دیدگاه یک فرده، به میزان مطلوبیتی که اون چیز براش ایجاد میکنه. ارزش یه امری فردیه. یعنی الان این موبایل یه قیمتی داره، شما میگه 100 میلیون تومان، من میگم این موبایل برای من میلیاردها میارزه چون اینو هدیه از کسی گرفتم برای من عزیزه، ولی اسمشو بهت نمیگم. خب این ارزش یه امر فردیه. حالا ارزش اون زمینی که لب جاده لواسون بوده اون نمیفهمیده، اون فکر میکرده ارزش اون چیزی که مثلا اونجاست ارزشش بالاتر، این هی برش هی تصمیم گرفته. خیلی وقتا افراد به ثروت و موفقیت میرسن متوجه نمیشن که رسیدن، باز میرن تلاش دیگه میکنن. اینو خود بنده انجام دادم ها. توی برهه‌ای از تاریخ بنده مثلا 13 تا ویلا ساختم. مثلا متوجه نبودم که آقا مالکیت 13 تا ویلا با این زمینایی که مثلا من دارم، مثلا به موفقیت رسیدم. این نفهمیده بودم. من دوباره تلاش میکردم، دوباره اونا رو فروختم، دوباره رفتم مثلا یه کار دیگه بکنم. یعنی من خودم قبل از اینکه تا 28 سالگی بازنشسته بشم 3 بار به بازنشستگی رسیده بودم، متوجه نبودم. ثروت داشتم چون جریان نقدینگی نداشت نمیفهمیدم بازنشسته شدم. آخر تو سهام فهمیدم. بعد دوره تو خود سهام هم من مثلا 4 تا شرکت دو سهام داشتم، هی میفروختم میرفتم سهامای دیگه. بابا اصلا دست نزن، یه سال دو سال خرابه که خرابه، صبوری بکن. و الان یه سری از اون شرکت ها به ارزش 1/12 دلاریشون دارن معامله میشن که الان اونا دوباره میتونه بازنشستت بکنه. خیلی عالیه. و من تجربه دارم، الان 14 سال شده دیگه تجربه شده و نمیذارم اینا دستم در بره، چون میدونم که اینا ظاهرشون خوب نیست اما ارزششون بسیار بسیار بالاست. به بچه‌هام آموزش دادم، گفتم بچه‌ها اینا صنایع و شرکت‌های آب نمکی هستند. اینا الان تو آب نمک باید بمونن چون مشکلات دارن، ولی این آب نمکه برای اینکه نگنده اینا یه روزی مشکلاتشون حل میشه و به شدت رشد میکنن. پس اینا سرمایه‌ای که میتونن شما رو بازنشست بکنن. الان با دید مجمع دوره مالی 39 هر کدوم 100 همت برات تموم میشه، سال دیگه 35 همت سود میسازن. یعنی پی بی دی زیر 3.5 دارن. مطمئنم اینا مثلا به یک سال دیگه 100% 150% بازدهی دارن. تازه 150% بازدهی بده تازه میشه 1/6 ارزش دلاری 4 سال پیشش. خب این دیگه تجربه است دیگه. کسی که این ویدیوها رو میبینه دیگه اشتباهاتی که من کردم تو سنم نباید دیگه بکنه دیگه. بنابراین باید واقعا ارزش یه چیزو بفهمه. خب ارزش یه چیزو بفهمه چه شکلی میتونه بفهمه؟ با دانایی دیگه، با آگاهی دیگه، با مشاوره دیگه، با یادگیری دیگه. برای همینه که ثروت واقعا از طریق دانایی حاصل میشه، وگرنه نمیمونه. افراد به موفقیت میرسن، متوجه نیستن موفق هستن و دوباره این موفقیت از دست میدن. بسیار عالی. آره. آیا پولدار شدن باعث میشه که آدم آزادتر بشه یا نه باعث میشه اتفاقا بدتر در بند پول باشه همش و صرفا برای پول زحمت بکشه، یا نه مثلا دیگه از یک سری چیزا رها میشه و مثلا میتونه راحت‌تر زندگی بکنه؟ ببین پولدار شدن قطعا شما رو آزاد میکنه و وقتت رو میخره. ثروت باعث میشه که شما توانایی خرید تایمت رو داشته باشی، باعث میشه که شما بتونی دیگه خودت زندگیت رو مطابق سلیقه خودت پیش ببری. حالا از اون نقطه به بعد شما تصمیم میگیری چه رویه‌ای زندگی بکنی.
یکی میگه آقا رسالت و وظیفه و عشق من این کار انجامش میدم، اصلا کاری دیگه به بحث ثروت و غیر ثروتش ندارم. یکی میگه آقا نه من باز هم همین کار انجام میدم چون این بازی رو اصلا دوست دارم، مثلا این کار لذت میبرم. یکی دیگه میگه من این کار رو انجام میدم ولی کمش و دیگه بیشتر برای چیزای دیگه وقت میذارم. اگر قدیم 12 ساعت کار میکردم الان 4 ساعت کار میکنم، 8 ساعت دیگه میخوام برم به چیزای دیگه هم برسم. پس رسما ما تو آموزش‌ها میگیم چی؟ میگیم استقلال و آزادی مالی، یا توی ادبیات انگلیسی بهش میگن فاینانشیال فریدام، آزادی مالی. آزادی مالی خب یعنی اینکه رسما شما تایمت آزاده و اختیار دست خودته و خیلی زندگی دلچسب‌تری داری. اما اینجا تو دل این سوال شما خیلی خیلی خط حرص و طمع افراد و میزان رشد شخصیتیشون مهمه. محمد جان، اگر یه نفر خط حرص و طمعش رو معلوم نکنه دائم در پس مادیات میدوه. اما اگر کسی خط حرص و طمعش رو مشخص بکنه، میدونه که دستاورد مالی و رسیدن به ثروت مالی یکی از مراحل زندگیه. بعد باید ببین مرحله بعدی، نه اینکه تو این مرحله بمونی، باید به دنبال دستاوردهای دیگر. انسان به چیزی که میرسه باید از چشش بیفته، بره مرحله بعدی، نه اینکه درگیرش بشه. مطلوبیتش نباید هی زیاد بشه وقتی خودش هم زیاد بشه، و نه داری اشتباه میزنی. اینو یه جایی کار میرنگه، چون هر چیزی تو این دنیا وقتی بهش میرسی مخصوصا زیادش، مطلوبیتش کم میشه، عادی میشه برات. وقتی در خصوص پول این قضیه درست نیست برای شما، یعنی شما نمیتونی بفهمی مرحله بعدی چیه که بخوای برای اون تلاش کنی. پس اینجا خیلی مهمه که شما مثل اصول زندگی، مثل قوانین طبیعت عمل بکنی. یعنی تو یه زمانی نهال هستی، دانه هستی، تلاش میکنی، درخت میشی، بارور میشی. خب این همه بزرگ شدی که چی؟ مگه خودت سیب میخوای بخوری؟ اصلا به سیب نیاز داشتی؟ نه، این سیبا رو حالا تو میخوای ببخشی و از بخشیدن عشق میکنی. از اینکه اکسیژن رو تولید میکنی، دی اکسید کربن رو میدی به خودت، از این لذت میبری. از اینکه این کار رو به خاطر پروردگار داری انجام میدی عشق میکنی. از اینکه رسالتت، وظیفت، هویتت، اثر انگشتت، تعریفت، معنا و مفهوم زندگی دینه عشق میکنی. و دیگه دنبال اون موقعی که نهال بودی مثل اون موقع دنبالش نیست دیگه. و اگر بتونی بری به مرحله بعدی، دنیا رو یه شکل دیگه میبینی که یکیش اصلا نه تنها آزادی تایمه، اصلا فارغ از مسائل مالی فکر کردنه. یعنی تصمیم گیری بر اساس آن چیزی که درسته. وقتی امروز من جلسه میذارم بچه منشور اخلاقی برای من مهمه، اخلاق مداری برای من مهمه، این مهمه، این مهمه، اصلا فارغ از مسائل مالی دارم نگاه میکنم به دنیا. میگم بچه‌ها ببین این افراد مسائل مالی داره به کجا میبره. این شرافت انسانی به خاطر پول بخواد بره زیر سوال 2000 نمیارزه. شما از یه موفقیت مالی به بعد دیگه دنبال کار درست و اخلاقیات و باورها و اعتقادات شخصی هست دیگه. اون پول اصلا تو تصمیم گیری نیست، چه برسه به تایمت، چه برسه به زندگی، تو هیچ کجای زندگی نیست دیگه. بهش اصلا فکر نمی کنی، به کار درست فکر میکنی. پسنداز کردن یعنی پسنداز کردن به این قیمت که از یک سری چیزها که دوست داریم بزنیم، مثلا خریدی باشه، لباس و خوراکی و فلان و اینا رو انجام ندیم و پولش رو باهاش یک سرمایه گذاری حتی بکنیم یا نه پسنداز بکنیم. این باعث موفقیت میشه در زندگی، یعنی این باعث میشه که آدم به اصطلاح ثروتمند یا پولدار بشه. ببین چند تا کار باید انجام بدی تا من بهت بگم تو مسیر ثروتمندی هستی. یک اینه که شما دخل و خرجتو بدونی و برنامه منظم داشته باشی و درصد مشخصی از درآمدت رو به سرمایه گذاری اختصاص بدی. یعنی این که بدون برنامه شما بخوای هر چیزی که دیدی خوشت بیاد بخری، این قطعا شما رو به موفقیت و ثروت نمیرسونه. باید یه سری چیزا رو از دست بدی، یه سری چیزا به دست بیاری. یکیش منظم بودن برنامه مالی. دو، افزایش درآمد بالاتر از تورم. پس این چه شکلی باید انجام بشه؟ این یعنی این که شما هر سال باید رو خودت سرمایه گذاری بکنی که خودت بهتر از سال پیشت بشی، که رشد خودت از رشد سال پیشت خیلی بالاتر باشه، که پتانسیل ارزش آفرینیت بیشتر بشه، پس بتوانی ارزش بالاتری ایجاد بکنی و درآمد بالاتر تورم مطالبه بکنی. 3، پیرامون سرمایه گذاری رو خودت باید بتوانی بازدهی بالاتر از تورم هم بگیری.
و باز این به شرطی مهیاست که رو خودت سرمایه گذاری کردی، آدم دیگری شدی، دنیات بزرگتر شده و میتوانی بازه بالاتر تورم بگیری. 4 هدف درست داری، برای هدف چرای دلیل محکم داری، چرایی محکم داری، برنامه ریزی کردی، تک تک کارهایی که جهت رسیدن به هدف هست رو مشخص کردی و آدم با اراده، منظم، مصمم و استواری هستی. خب 5 اعتقاد و ایمان بسیار قوی هم به خودت، هم به خدای خودت، هم به مسیرت، هم به هدفت، هم به کاری که داری انجام میدی داری. خیلی مهمه. 6 صبوری، صبر داری. 7 تصمیم بهتر رو از کار بیشتر ارزشمندتر میدونی. یعنی این برای دوزارید افتاده که هر کسی تو این دنیا موفقه ذهنش بیشتر کار میکنه تا جسمش. برای اینکه ذهن شما بهتر از جسم شما کار بکنه باید مغز شما پر از اطلاعات خوب باشه و توانایی مغزی بالایی داشته باشی که بتوانی تصمیم بهتر بگیری. هر چقدر به این سمت سوق پیدا کنی که تصمیم بهتر بگیری و با کار فیزیکی کمتر، فعالیت فکری بیشتر، ارزش بیشتر ایجاد بکنی، شما تو مسیر درست هستی. و 8 رو بچه‌ها بگم. ولی هفته رعایت بکنی به احتمال 99% تو مسیر ثروتمندی هستی و تو کشور ما به زیر 7 سال به موفقیت میرسی. یه لینک هم بذاریم اینجا برای کسایی که اون صفحه 7 گام تا بازنشستگی مالی رو. آفرین، 7 گام تا بازنشستگی مالی که اون کارا رو همزمان باید 7 تا انجام بدن، خیلی کمکشون میکنه اگر 7 تاشو واقعا همزمان انجام بدن. اونجا ما اومدیم خیلی وسیع گفتیم آقا باید ورزشتو بکنی، یادم با دوچرخه ویدیو گرفتیم، کتابتو باید بخونی، آموزش ببینی، مشاوره، سرمایه‌گذاری، درآمد، تورم، همه اینا. واقعا اگه 7 رو گوش بدم موفق میشه. ببین محمد جان، کسی میاد تو مجموعه ما واقعا پیگیر مطالب باشه موفق میشه. یعنی اون 7 رو بشینه بخونه، دوره مدیریت بحران مالی رو بخونه، مقدمات بورس رو بخونه، همش هم رایگانه دیگه. بیاد تو یوتیوب همین دوره قانون گلدون رو بخونه، همین دوره مدیریت، همین دوره دکتر مالی رو ملاحظه بکنه، بعد بره مسیر سوادساز رو بخونه، مستر اف ال ام، تمام. حسابدار نخبه هم اگه نیاز داره، اگه نه هیچ. و مطالعه اینا 1 سال 1 سال نیم زمان میخواد. این شوخی نیست واقعا کسی بتونه همه اینا رو بخونه. تازه اگه بخواد پیگیر لایوها و پست‌ها و مطالب کانال اینستاگرام و کانال پیشرفت مالی و کانال جامعه و کانال مسئول باشه که خب دیگه این 2 سال تمام میبره، ولی نتیجهش از چه خوبی. واقعا موفق میشه. من واقعا موفقیت رو میبینم. امروز سعید میگه تو واسه پشتیبانی چند نفر خونه خریدم، من خیلی خوشحال شدم. موفق میشن، ملک مصرفی رو میخرن، درآمد غیر فعال ایجاد میکنن، بازنشستگی زودهنگام ایجاد میکنن، بعد آدمای باسوادی میشن، 4 جا برن حرف درست میزنن، رو هوا حرف نمیزنن، حرف علمی میزنن، مجمع برن همه کیف میکنن، توی جمعی بشینن همه لذت میبرن. میدونی چرت و پرت رو هوا که صحبت نمیشه کرد که. منطق داره، باسوادن و ظرفیت بالایی دارن، مهارت، تجربه، تسلط، آگاهی و موفقیت و علاقه هم دارن. واقعا آدمایی که اکثرا تو دورهای ما به مراتب بالای موفقیت میرسن، بچه اشتراکشون علاقه است. این به این صورته. در آخر هم لطفاً اگر که یه نکته‌ای دارید در خصوص اینکه میانبر خاصی هست برای ثروتمند شدن یا کاری هستش که باید یکی حتما انجام بده یا نه، مثلا یه دستور عمل خیلی خاصی داره واسه هر کسی یا نه واسه هر کسی اصلا مختلفه، اگر که نکته‌ای هست چیزی هست بفرمایید. ببین محمد جان، دستورالعمل موفقیت یا من تو ذهنم این شکلی شکل گرفته، کلید موفقیت اینه که شما چقدر توانایی ارزش آفرینی برای چه تعداد و چه حجمی از کره زمین رو داری. این میشه کلید موفقیت و ثروتمندی. اگر دنبال ثروتمندی مادی هستی، باید دنبال پتانسیل ارزش آفرینی برای تعداد کثیری از افراد باشی. اگر دنبال ثروت معنوی هستی، شما باید خدمت ارزش آفرینی رو به تعداد عظیمی از افراد ارائه بدی. پس شما بسیار بسیار به ثروت معنوی میرسی.
نتیجه جفتش ثروت مادی رو هم به همراه داره. یعنی هم شما ارزش آفرین باشی، هم حالا اینجا ارزش آفرینی نگاه نمی‌کنی، خدمت رسانی نگاه می‌کنی، رویکردت متفاوته و به تعداد کثیری از افراد داره این کار می‌کنی. خب بدیهیه که کسب و کارها میتوانند این کار رو در سایز بزرگ انجام بدن. افراد یه حجمی میتونن این کار رو بکنن. همه افراد توانایی ارزش آفرینی دارن. وقتی میره در قالب یک مغازه نسبت به یک کارمند، خب اون حجم بیشتری میتونه خدمت رسانی ارزش آفرینی بکنه، در چه ارزشش بیشتر میشه. وقتی میره در قالب یه شرکت و کارخونه، دوباره حجم بیشتری میتونه خدمت ارزش بیشتر، خود طبیعی نتیجهش هم نتیجه بهتریه. حالا رویکرد من به عنوان یک کسی که خودم رو خوب میشناسم چی بوده؟ رویکرد من این بوده که گفتم آقا بردیا جان، شما با خودت صادق باش، تو اهل این کار نیستی اصلا که تو بری یک کاری رو صفر تا صد ایجاد بکنی، مثلا کارآفرین بشی، کارخونه دار بشی، تولید کننده بشی و بیا این کار رو انجام بدی، توی سایز خیلی بالا خدمت و ارزش ایجاد بکنی. ثروتمندی یعنی تو اهل این کارا نیستی، بیا چیکار کن، بیا با کسایی که اهلش بودن و حاضرن اینا با تو شریک بشن با اونا شریک شو. کاری که من کردم این بوده محمد. یعنی من دائم در پی این بودم که خدمات ارزشمند بدم در دوران کارمندیم، رشد درآمد بسیار بالایی داشتم، سهام خیلی زیادی خریدم، سود سهام خیلی خوب گرفتم. چرا سهامای خیلی خوب گرفتم، سود سهام خوب گرفتم؟ چون من اومدم شریک شدم با کارآفرینای خیلی موفق. من اومدم با تولید کننده‌های موفق شریک شدم. کار من کار تولید و کارآفرینی نبوده و نیست. ولی کار من اینه که من تشخیص بدم از بین این 700 تا کارخونه دار کدومشون از همشون بهتره. زحمت اون میکشه، ولی منم به میزان سهمم دقیقاً مشابه اون دارم سهم میبرم. و هیچ چیزی مثل بازار بورس نیست. و بازار بورس برای من، برای بنده اصلا محلی جهت این که من بتونم امرار معاش بکنم از بابت سرمایه گذاری و زندگی کردن، چون کار دیگه من بلد نیستم. و وقتی این مسیر رو طی کردم به اینجا رسیدم که دوست داشتم اینو به مردمم بگم آقا من این مسیر رو رفتم، شما بیاید برید. حالا چون رشتم مالی بوده، دیپلم تو دکترا حسابداری خونه، خب خیلی قشنگ میتونم تشخیص بدم آقا گزارشات مالی اینا کدومشون خوبه کدومشون بده. وگرنه کلید موفقیت تمام دست همین کارخونه داراست دیگه. الان همین کارخونه‌ای که ما شریکشون هستیم، صاحبان کسب و کارشون رو ببینید بالای 100,000 میلیارد، 10,000 میلیارد، 7,000 میلیارد، 3,000 میلیارد ثروت دارن دیگه. من خیلی در دوران کارمندی مشاورشون بودم دیگه. من یادمه یه بار با یکیشون ما داشتیم از پارکینگ دفتر می اومدیم، پرش اومد در بیاد راننده، این در پارکینگ بچه‌ش تق اینم هول شد، بدتر به جای که وایتینگ گاز داد. صاف رفتیم محفظه‌آباد گذاشتیم یکی دیگه برداشتیم رفتیم. مثلا موقع نبود که مثلا چم اون موقع مثلا یادم 250 میلیون تومان بود، پولی هم نبود. و مثلا اون موقع یه مدیر مالی در حد خودم مثلا پرش خریدن با آب خوردن بود. ببین یعنی چقدر فرق کرده. ارزش آفرینی قدرتش کم شده واقعا متاسفانه. اون ثروتمنده رو من با شریک شدم. نه حالا غیر بورسی بوده من با اون شریک نشدم، اومدم که مشابه اون تو بورس پیدا کردم. اون داره شبانه روز تلاش میکنه، ارزش آفرینی میکنه، منم باهاش شریکم، صبح تا شب داره کار میکنه دیگه. کار من که از اونم راحت‌تره دیگه. من فقط باید رصد بررسیش کنم، مثل مطابق معیارها و ملاکام بمونه، همین. تا زمانی که مطابق معیارها و ملاکای من میمونه که اون خدمت و ارزش که داره میده واقعا یه 2010 خوب میندازه، چرتکه خوب میندازه، ماشه حساب خوب میندازه، مارژین خوب میندازه، کیفیت سودش خوبه، تحت توسعه داره، قیمت گذاری دستوری نداره، قیمت گذاری دست خودشه و افزایش سرمایه میده، در پی کارهای خیلی خوبه، نقشه‌بندی خوب داره، مدیریت مالی میکنه، اعتبار وام داره، درست استفاده میکنه و با شریکم. اون صبح تا شب کارهای خیلی مهم داره میکنه و من فقط دارم رصدش میکنم. درنچه اون ثروتمنده، منم در کنارش به ثروت رسیدم دیگه. چون کلید ثروتمندی ارزش آفرینی در یک اسکیل بالاست، در یک مقیاس بالاست و من این رو میام به بچه ها آموزش میدم و خیلیا که تواناییشو اصلا ندارند، مثل خود منم تواناییشو نداشتم. من نه علاقهشو دارم نه اصلا توانایی ذاتیشو دارم. اصلا من بکشی یه تولیدی مثلا فرض کن که خودکارم نمیتونم بزنم، اصلا علاقه ندارم به این کار، نمیتونم اصلا. اومدم با اون شریک شدم راحت. من صبح تا شب کار کردم، شریک شدم. اینقدر شریک شدم که هم تعدادشون، هم تنوعشون، هم صنایعشون، هم محصولشون اینقدر زیاد شد. هی SMS اصلا خیلی از این صداهایی که موبایل میاد
هر روز یه اسمس سوزام از این کارخونه است دیگه، کیف میکنیم. این میشه ثروت مادی. ثروت معنوی با اینا به دست نمیاد. برای اون کارخونه دار ثروت معنوی هم داره، برای من نداره. برای همین من عشقم آموزش، هرچی دوست دارم آموزش میدم. اثر این انتقال دانایی ثروت معنوی برای من به همراه داره. ثروت مادی اونجاست، ثروت معنویمو اینجا اومدم خودم رو راضی کردم. شبانه روز پشتیبانی میکنم، همیشه کنار بچه‌ها هستم. بدترین شرایط بازار اون موقعی که همه لباسا خوش‌رویی بود و میزا رو گم کرده بودن، ما داشتیم کمکشون میکردیم، توصیه میکردیم، راهنماییشون میکردیم. هیچ موقع نه، تو خودت میدونید که خودت از جمله کسایی هست که خیلی زحمت کشیدی. تو ریسک نظامی چقدر حمایت کردی بچه‌ها رو. خب همیشه ما بودیم، نه قایم شدیم نه ترسیدیم، همیشه با یک تون، با یک شروع، با نام و یاد پروردگار، با یک آرامش خاطری توصیه کردیم، کنارشون بودیم، همراهشون بودیم، گاهن تشویقشون کردیم، گاهن برخورد باشون کردیم و تو مسیر دقیقاً دستشون رو گرفتیم، همینجوری تاتی تاتی با هم اومدیم تا با هم دیگه دویدیم و الان دارم ماشاءالله پرواز میکنم. و این ثروت معنویش واقعاً خیلی ارزشمنده و من خیلی اینو دوستش دارم و برای همین دارم این کارو میکنم. وگرنه بخوام پول در بیارم، درآمد داشته باشم، اصلا نیاز نیستش که شما بخوای فعالیتی انجام بدی. فقط یه لپتاپ و اینترنت به من بده و سلام، منو ول کن توی جزیره. اگه جزیره نزدیک اقیانوس آرامنسی عالیه. منو با هیچ چی ول کنم اونجا. اونجا آخه هیچی هم نمیخواد. اینجوریه محمد جان. امیدوارم که همیشه بهترین ها نصیبتون بشه. ثروت مادی یکی از مراحل موفقیت زندگیتون باشه، اما برید به موفقیت‌های بالاتر و به انتهای مسیر ثروت معنوی برسید. انتهای مسیر ثروت معنوی عشق الهی است، خدمت به خلق خداست و ارزشمند بودن و دوست داشتن تک تک انسان‌ها و تک تک موجودات کره زمینه. امیدوارم همیشه با عشق الهی بمانید، برسید، زندگی کنید. براتون بهترینا رو آرزو میکنم، هم روی موفقیت مالی، هم روی موفقیت معنوی، روی برادر کوچکتون به همراه تیم نازنینش، مخصوصا محمد نازنینم، همیشه همینجوری حساب بکنید. خدا نگهدار، خدا حافظ.